مدیرعامل مؤسسه سبزگامان بسکی با اشاره بر اهمیت حفظ محیط زیست در خصوص لازمه آموزش و فرهنگسازی به خبرنگار ترکمن نیوز گفت: خب مؤسسه که الان نزدیک 5-6 سال هست از زمانی که پدر بستر بیماری رفتن، ما تصمیم گرفتیم که در واقع با ثبت این NGO راه دکتر رو ادامه بدیم و مؤسسه در واقع میشه گفت که یکی از زیرشاخه‌های موقوفات دکتر بسکیه و طبیعتاً اهداف خودشو داره، یعنی اساسنامه خودشو داره، اهداف خودشو داره، ولی در این مسیر در قالب کمیته‌های مختلفی مثل کمیته آموزش، کمیته فرهنگی و کمیته اجرایی نقش‌های مختلفی رو بازی میکنه. ما در کمیته آموزش کلاس‌های آموزشی زیادی با محوریت اهداف دکتر بسکی در قالب تولید محتوا برای واحدهای آموزشی، به خصوص مدارس روستاها و مدارسی که کم بهره مند هستن و بتونیم ما در واقع با آموزش بیشتر بهشون این امور محیط زیستی رو تدریس بکنیم و در این حال بیشتر توی بحث کتاب، چاپ کتاب و با کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان ما سعی می‌کنیم که ارتباط خوبی داشته باشیم. کمیته‌های اجرایی هم که همون اهدافی رو که هست، مثل روز هوای پاک یا مثلا مناسبت‌های تقویم‌های زیست محیطی رو ما میتونیم در اون مسیر بکنیم. ولی الان به هر حال با توجه به اینکه معضلات محیط زیستی در جامعه زیاد شده، ما باید بتونیم غیر از جمع‌آوری زباله و وضعیت آموزش و اینا بتونیم با تیمای در واقع حرفه‌ای‌تری بتونیم یه بخشی از مشکلات رو هموار کنیم، راهش رو. متشکرم.